قسمت مبدل رو گفتم، اینا صفحه هایی که در کنار هم هستش، می‌بینید بعضیاشون داره جرم هستن. مبدل دو منظورم رو وقتی بخوام اسیدشویی بکنیم، بعد این قطعاتی که روش هستن رو حتما از روش باز بکنیم. آموزش امروزمون راجع به اسیدشویی هست و جرمی که توی مبدل‌ها تشکیل میشه. ما می‌خوایم بهتون آموزش بدیم که چطوری از بین ببرید. چون با آب سر کار داره، آب گرم، جرم آب به دیوارهای مبدل، دیواره داخلی مبدلمون میچسبه و باعث میشه که هم مسیر بسته بشه و راندمان دستگاه پایین‌تر بیاد، خوب نتونه آب گرم بکنه. جرم تشکیل شده از کربنات کلسیم و کربنات سدیم و میتونه که هم تو قسمت آب گرمایش هم تو آب مصرفمون جرم تشکیل بشه در اثر گرم شدن آب. اینجا نمونه باز شده این مبدل رو من بهتون میگم که جرم رو ببینید به چه صورت تشکیل میشه. ببینید این لوله که دور هست برای گرمایشه اینجا خالی هستش، ولی اینجا همونجوری که میبینید داخلش جرم تشکیل شده و مسیرها رو بسته. آب مصرفمون هم، قسمت آب مصرفمون هم ممکنه بین همین اتفاق افتاده باشه. و یه نمونه دیگهش توی مبدل ثانویه، همونجوری که تو قسمت مبدل رو گفتم، اینا صفحه هایی که در کنار هم هستش، می‌بینید بعضیاشون داره جرم هستن. خب ما می‌خوایم این جرم ها رو از بین ببریم. ببینید برای اسیدشویی شما بهتره که بهتر رو باز بکنید، چون روی پکیج وقتی بخواید شما اسیدشویی بکنید قسمت‌های دستگاه قسمت‌هایی داره که ممکنه آسیب ببینه در اثر اسید و مثل این پمپ که جنسش از کامپوزیت هست و تو مدار گرمایش هست میتونه آسیب برسونه به این پمپ، مدار داخلش خراب بکنه و قطعاتی که فلزی هستن رو میتونه مثل منبع بساط و یا چیزای دیگر رو از بین ببره. پس بهتره که قطعه رو باز کنیم از روی دستگاه و بتونیم که اسیدشویی رو بهتر انجام بدیم. ببینید برای مبدل دو منظورمون رو وقتی بخوایم اسیدشویی بکنیم، بعد این قطعاتی که روش هستن رو حتما از روش باز بکنید و یه انتیسی خراب هم داشته باشید که وقتی که انتیسی رو باز کردید اون رو ببندید، چون از این قسمت اسید به بیرون نریزه و بتونه که اسید خوب گردش بکنه. برای مبدل ثانویه‌مون هم به این صورت میتونید که باز بکنید و اسیدشویی کنید. ببین بهترین اسیدی که میشه استفاده کرد واسه اسیدشویی مبدل اسید کلوریدریک هست و جوهرنمک، هم جوهرنمک هم بهش میگن و بیسکلر هم بهش میگن. اسید 30% میتونید شما تهیه کنید و استفاده کنید. این هم باید داشته باشیم که بتونیم که اسید رو وارد مبدلمون بکنیم. برای اسیدشویی شما حتما بعد از فضای باز بیرون استفاده کنید و هیچ وقت داخل منزل محیطی که بسته هستن برای اسیدشویی استفاده نکنید، چون گازی که متصاعد میشه خیلی خطرناک هستش و سعی کنید که جایی که تهویه خوب داره و شیر آب داره، کفشور داره، اونجا انجام بدید، مثل حیاط و یا بالکن، بتونید که اسیدشویی به شما آسیبی نرسونه. خب الان اینا رو من میبرم بیرون و براتون اسیدشویی میکنم که بهتر متوجه بشید. خب ما اومدیم تو محیط بیرون تا براتون اسیدشویی کنیم. بهتره که شما یه ظرفی رو تهیه بکنید واسه اسیدشویی، برای اینکه اسید روی زمین نریزه و پخش نشه و گازم ازش متصاعد نشه. ببینید برای اسیدشویی شما احتیاج دارید که چند نوع قیف تهیه کنید که داخل این لوله‌ای که میخواید قرار بدید برای اسید ریختن جا بره. سایزهای مختلفی داشته باشید. اسید رو به آرومی بریزید، عقب من وایسین و سعی کنید که ماسک هم زده باشید. همونجوری که میبینید یه دفعه اسید رو زیاد نریزید، چون ممکنه اولین باری که اسید داخلش میره به بیرون بپاشه و روی صورت رو بریزه. عقب وایسین و به آرامی اسید رو بریزید.
برای اسیدشویی قسمت آب مصرف هم میتونید که به این صورت یه قیفی بزنید که فیکس بشه، از بغلش اسید بیرون نیاد، بهتر هست. این که جرم زیادی داره، تا وقتی که داره اسید حالت جوش اومدن داره، کف کردن داره، نشون میده که مبدل ما هنوز جرم داره. وقتی که بدون کف بشه و کلا ثابت بشه، نشون میده که جرم ما خورده شده و دیگه احتیاجی نیست که شما باز اسید بریزید. خیلی هم اسیدشویی نکنید، دستگاه رو زیاد نذارید اسید بمونه، چون مبدلمون خورده میشه و هم دیگه راه پیدا میکنه تو دستگاه تک مبدل. خب من حالا یه مبدل ثانویه هم براتون اسیدشویی بکنم. این داره جرمش گرفته میشه. ببینید برای دستگاه مبدل ثانویه شما سعی کنید یه ظرفی تهیه کنید که مبدل ثانویه داخلش قرار بگیره. قبل از اینکه مبدل ثانویه رو اسیدشویی کنید، حتما شلنگ آب رو بگیرید و ضربه بزنید و از یک طرف شلنگ آب رو بگیرید که از این ور حالت ممکنه بعض قسمت گرمایشی حالت تفاله‌ای باشه که بیاد بیرون، اینو اول خارج کنید بعد اسیدشویی کنید، اینجوری بهتر است. حتما آب داخل مبدل ها رو همیشه بگیرید که اسید بتونه خورندگی بهتری داشته باشه. اگه آب داشته باشه داخلشون مبدل ها، اسید خیلی خوب نمیتونه اثر کنه، رقیق میشه و اثرش از بین میره. سعی کنید از یک طرف هم اسید رو بریزید و از طرف دیگه خالی بشه. از دو طرف نریزید چون به یک سمت هدایت بشن و همونجوری که میبینید خیلی جرم داره این. حتما اسید رو به آرامی بریزید. این قسمتمون زیاد جرم نداره و همونجوری که میبینید کف نمیکنه، ولی اون که قسمتمون حالا برای آب مصرف هست، یکی برای گرمایشه. قسمت گرمش زیاد جرم نمیگیره و جرمش حالت تفاله هست. یا میتونید اینو پر از اسید بکنید و بذارید که داخلش باشه، جرمش گرفته بشه. وقتی که از کف کردن افتاد، شما میتونید که این رو بشورید. سعی کنید یه ظرفی هم داشته باشید که این اسیدی که میمونه رو داخل یه ظرف دیگه بریزید، برای اینکه این اسید میتونه به محیط آسیب برسونه و از اون اسید میتونید یک بار دیگه هم استفاده بکنید. خب وقتی که جرمش تموم شد، شما میتونید که آب بگیرید توی این قسمت و ببینید جرما داره میاد و باز هم میتونید ضربه بزنید و جرم‌ها رو خارج کنید.